سلام، خیلی خوش اومدیم به چنل یوتیوب من مولود هستم و قراره با همدیگه اینجا کلی چیزای خوشمزه درست کنیم، شیرینی و غذاهای خوشمزه. و امروز قراره کنار شما همراه با ما بریم کلوچه نخودچی درست کنیم. کلوچه نخودچی درست کنیم. خب این کلوچه نخودچی حداقل میتونم بگم 25 ساله توی خونه مادر درست میشه و همه این زحمت ها رو فقط مامانم کشیده و سالیان ساله با همین دستور پخت، با همین استایل داریم میریم جلو. هرچندم که این دستور من نیست، دستور مادر بزرگ منه و مطمئنم که میتونیم یه شیرینی خیلی خوبی ازش داشته باشیم. پس خیلی قدمتش بیشتر از اینه که من گفتم. خب تو خونه ما منظور اینه که از زمانی که تو بودی ما داشتیم درست میکردیم. خب منطقیه. آره. پس بریم ببینیم این دستور عجیب خوشمزه قدیمی چی میتونه باشه. 500 گرم آرد نخودچی. آرد نخودچی واقعی. واقعی یعنی چی؟ یعنی اینکه واقعا نخودچی که شور نباشه، نخودچی خام بگیریم و خودمون آسیاب کنیم یا بدیم برامون آسیاب کنن. یعنی نخودچی که خام باشه، تفداده نباشه، شور نباشه. آره. خب بهترینش اینه که خودتون نخودچی رو بگیریم و مثل ما خودمون آسیابش میکنیم. کار سختی هم نیست، خیلی راحت تو آسیاب میتونی آسیابش کنی. و اینجا پودر قند داریم. پودر قندم مهم نیست پودر قند باشه یا پودر شکر. هر جا که خرید میکنیم یا میگن پودر قنده یا میگن نه این پودر شکره، اصلا هیچ فرقی نمیکنه و میتونین ازش استفاده. همونجوری که داریم میبینیم ما توی این قسمت هم آرد نخودچیمون رو علک کردیم هم پودر قندمون. دلیل اینکه ما مجبوریم که این دوتا رو علک کنیم دلیلش چیه؟ هم هوادهیش هست، هم مطمئن بشیم که هیچ چیز ریز دیگه ای داخلش نباشه، یک دست بشه، زبر نباشه و حتما باید از علک‌های مویی استفاده کرد. علک‌های ریز بهش میگن علک‌های مویی. بعد از اونها استفاده کرد. توی مرحله بعدی 250 گرم روغن داریم. همون جوری که توی اون قسمت نگفته بودیم 250 گرم پودر قند داشتیم و 2 برابرش آرد نخودچی داشتیم که نیم کیلو آرد داشتیم. آرد نخودچی و یه قاشق چایخوری از قاشق‌های استاندارد استفاده کنین لطفاً. قاشق‌های استاندارد هم میشن قاشق‌های استاندارد این شکلی هم روی همش مشخصه که چیه و این یک قاشق چایخوری هست. به اندازه یک قاشق چایخوری پودر هل نیاز داریم. پودر هل نیاز داریم. خب بزن بریم. هم زدن. خب این پودر قند بود. و روغنمون با هم مخلوط می‌کنیم. خب راحت باش. پودر قند رو با روغن مخلوط می‌کنیم. اینقدر با هم می‌زنیم تا کرمی رنگ و شفاف بشه.
کردن مهم. بعد از دورگیری آخر ما یه قاشق پودر هل داشتیم. یه قاشق پودر هلمون رو بهش اضافه میکنیم. الان دیگه پودر نخودچی رو کم کم بهش اضافه میکنیم. چرا باید پودر رو یواش یواش آروم آروم بهش اضافه کنیم؟ تا کامل با پودر قند و روغن مخلوط بشه. بعد اگر مثلا اینجوری نکنیم خب ممکنه که اتفاق خاصی واسه شیرینی بیفته. ممکنه یکم مثلا شما یه جایی داشته باشی که پودر قندت و روغنت ترکیب نشده باشه با آردت، اما اینجوری مطمئن میشی که همش با هم ترکیب شده. بعد یه سوال دیگه داشتم، شما الان همزنتو به هر سمتی دلت می‌خواست تکون میدادی. آره اصلا مهم نیست. اصلا مهم نیست. برعکس بقیه خیلی از شیرینی‌ها نه خیلی از شیرینی‌ها به خصوص ما کیک تو کیک فقط این مشکل رو داریم. اوکی. ببینید الان کامل به هم میچسبه و ما یه دستش میکنیم جمعش میکنیم. در واقع داریم با گرمای دستمون این خمیر رو به هم دیگه میچسبونیم. دقیقاً. آره. ببینید مثلا اینجا یکم مخلوط نشده، راحت دیگه با دست همش مخلوط میشه. خب الان اینا رو میکنیم توی کیسه فریزر، محکمش میکنیم، میذاریمش برای نیم ساعت توی یخچال بمونه. مامان حدوداً چقدر وقت میتونن اینو نگه دارن توی یخچال؟ خود خمیر کلوچه رو میتونین تا 1 هفته توی یخچال نگه دارین، هیچ مشکلی نداره. تا 3 ماه میتونین توی فریز نگه دارین. بعد که از فریز بیرون میارین حداقل 1 ساعت تو دمای بیرون باشه تا کاملا خودش آب بشه، خودش نرم بشه. یا یه شب تا صبح اگر مدت طولانی توی فریز بود، مدت طولانی تری رو بیرون بذارینش تا قشنگ خودش آب بشه، بعد ازش استفاده کنین و به راحتی میتونین از این استفاده کنین. وقتی هم میخواین بذارینش توی فریز، توی یخچال الان، اینو سعی کنین یک دستش کنین تا دمای یخچال به همه جاش به یکسان برسه. یه سوال سخت بپرسم؟ بفرما. و زمانه قدیم مدیما که مثلا یخچال نبوده خب کجا میذاشتنه؟ تو محیط بیرون همیشه محیط بیرون راحت‌تر میشه بذاری. شما اینو 24 ساعت بذار بیرون، یه شب تا صبح بذار بیرون، فردا صبح درستش کن، هیچ مشکلی نداره. باشه. شما به من بگین باشه. خمیرمون رو بعد از نیم ساعت از تو یخچال در آوردیم. میتونیم اگر مقدار خمیرتون کم بود میتونیم توی همین کیسه هم صافش کنیم، اما ما الان مقدار خمیرمون نیم کیلو پس زیاده، پس بنابراین میذاریم روی صفحه. یا حتی میتونیم کیسه رو باز کنیم، یک کیسه دیگه حتما یک کیسه دیگه بندازیم. خب میتونن از کیسه فریزر استفاده کنن؟ از کیسه فریزر میتونین استفاده کنین، از پلاستیک های ضخیم‌تر هم میتونین استفاده کنین، هیچ مشکلی نداره از این نظر. خب کدومش بهتر میشه؟ هیچ فرقی نمیکنه. با بردنه خیلی آروم، اصلا زیاد بهش فشار نیارین، زور ضرب زیاد نزنین. 3 تا 4 میل کلچه نخودچی باید باز بشه.
فرقی داره نسبت به سینیشون یا نه؟ نه. این یه نکته بود که مثلا من زیاد توی اینستاگرام دیده بودم که همه میگفتن نه فرق داره نسبت به ضخامت سینی باید این صاف بشه. نه هیچ ربطی نداره. فقط شما چون بر اساس قالبی که دارین، اول کلچه نخودچی جز شیرینی‌هایی است که ضخیم هستش، هیچ پف نمیکنه توی سینی، کنار هم میتونین بچینین. شما از هر گونه قالبی که داشته باشین، چهارپره ساده تر، اینا فنری هستن، راحت میتونین ازش استفاده کنین، فرقی نمیکنه. یا حتی سپری که بخواین با دست از تو قالب بیرون بیاد. میشه سپره رو یه جوری بگیری که کامل ببینن؟ این سپر، این چهارپر، اینم چهارپر ساده. این فنری ها راحت تر میتونین ازش استفاده کنین. اوکی ممنون. حداقل هر نیم کیلو شیرینی ببخشید عذرخواهی میکنم، هر نیم کیلو خمیر چقدر به ما شیرینی میده؟ در واقع الان 1 کیلو خمیره، چرا که نیم کیلو پودر چیز داشتین، آرد نخودچی داشتین، نیم کیلو هم روغن و پودر قند داشتین. درسته. از این تقریبا 2 کیلو شما میتونید شیرینی بگیرید. بهترین قالبی که توی فر واسه این کلوچه ها خوب در میاد گالوانیزه است. پس به هیچ عنوان از سینی‌های خود فر گازی استفاده نکنین. از فرای برقی میتونین استفاده کنین، اما فر گازی ها سینیش استفاده نکنین. اینا کاغذهای نسوزه. کاغذهای نسوز بهتر از چیز در میاد، بهتر از کاغذهای روغنی هست و راحت تر. شما چندین بار میتونین ازش استفاده کنین، بعد شسته بشه 2 مرتبه ازش استفاده کنین. قالب خیلی مستقیم و آروم روی خمیر میذارید، میبینید راحت در میاد. حالا اگر خواستیم در نیاد، یکم قالبتون رو میکشید و داخل سینی پایپ میکنید. فقط من یه سوالی داشتم اینجا. کاغذ نسوز شما چرا انقدر داغونه؟ کاغذ نسوزا چون چندین بار شسته شده و استفاده شده، هیچ مشکلی نداره. میتونیم از کاغذ روغنی استفاده کنیم یا ته ظرفمون نیازی هست که چربش کنیم؟ اصلا به هیچ عنوان، چون اینا روغنش زیاده و هیچ نیازی به چرب کردن نداره. ما اگر که خواستیم پودر پسته بریزیم، پودر پسته رو میریزیم روی همش، این بهترین راهه، ولی راههای دیگر رو هم بهتون میگم. یکم با دستتون فشردش میکنید و اگر خمیرتون سفت بود حتی با وردنه یکم اندازه بعد قالب میزنید، یا میتونیم مثل اینا که الان زدیم یکم بریزیم روش و با انگشتتون فشارش بدید. بکش. فرمون رو باید از کی گرم بکنیم؟ حداقل 20 دقیقه تا نیم ساعت قبل فر روشن باشه، درجه 160 گازی. اگر توی فرای برقی خواستین بذارین 140 و به مدت 20 دقیقه تا 25 دقیقه توی فر میذارید. از فر که بیرون اومد به هیچ عنوان حداقل 3-4 ساعت نباید دست شیرینی بزنید، به خاطر اینکه شیرینی نرمه و از هم میپاشه. شما باید حداقل 3-4 ساعت نگه دارید، سرد بشه، بعدم توی ظرف سرو بچینید. خب اینم نتیجه شیرینیامون که بعد از 2 ساعت آماده شدن، سرد شدن و تونستیم توی ظرف بچینیم. شما هم اگر سوالی داشتین میتونید توی کامنت ها از همون بپرسین. البته که من اینجا بودم که کل ویدیو داشتم سوال میپرسیدم از طرف شما.
ولی خب اگه چیز دیگه مونده بود میتونیم بپرسیم، واسهتون توضیح میدم. تمام اندازه‌گیری ها بازم توی کپشن میذارم. امیدوارم که ازش لذت برده باشین.